دسترسی به اطلاعات روز دنیا اونقدر آسون شده که خیلی به سختی میشه مطالبی برای ارائه پیدا کرد که طرفدارهای فضا و نجوم چیزی در موردش ندونن. اما در دست دیگه اینقدر سرعت اکتشافات و پیشرفت هم بالا رفته که هنوز با یک نگاه ریزبینانه ممکنه بشه مطالبی که برای مخاطبین تازگی داره پیدا کرد. توی این ویدیو قصد دارم 12 تا از شگفتی‌های منظومه خورشیدی خودمون که احتمالاً چیزی در موردش رو نمیدونین رو براتون توضیح بدم. پس اگر به این موضوع علاقه‌مند هستید ادامه ویدیو رو با من همراه بشید. من مهرداد هستم، اینجا هم تیوی پلاس. شماره 1 مراقبت از آلوده نکردن حیات فرازمینی توسط حیات زمینی. بله درست شنیدید. شاید شما هم مثل من انتظار برعکسش رو داشتید، یعنی که چه کارهایی رو باید انجام بدیم تا ویروس ها و بیماری هایی که احتمالاً در فضا وجود دارن به کره زمین منتقل نشن و زندگیمون رو تهدید نکنن. تا این لحظه که من با شما صحبت میکنم حتی در حد یک تک سلولی حیات خارج از کره زمین در فضا پیدا نشده. اما به نظر میاد اینقدر به نقطه پیدا کردن حیات حتی در منظومه خورشیدی خودمون نزدیک شدیم که دانشمندان راهکارهای آلوده نکردن حیات فرازمینی توسط زمینی ها رو در دستور کار خودشون قرار دادن. احتمال پیدا کردن حیات در ماه‌های مشتری و زحل در دریچه‌های آتشفشانی زیر آب یا آب‌های مایع زیر لایه‌های یخشون بالاست. حتی در حال حاضر وجود حیات میکروبی در مریخ به اندازه کافی محتمل در نظر گرفته میشه که دانشمندان اقدامات احتیاطی ویژه‌ای رو برای آلوده نکردن فضای مریخ توسط فضاپیماهایی که به اونجا ارسال میشه انجام میدن. یا به عنوان یک مثال دیگه ناسا تصمیم گرفت فضاپیمای گالیله خودش رو عمدن به سطح مشتری سقوط بده تا اینکه مبادا اقیانوس‌های ماه اروپای مشتری که بالقوه احتمال حیات درشون وجود داره آلوده بشن. تا قبل از کشف قاره آمریکا مردم تصور می‌کردند که بین اروپا و آفریقا و از اون طرف تا شرق آسیا یک اقیانوس پهناور و بزرگ قرار گرفت، اما بعدا فهمیدن که اینطور نیست. ممکنه ما هم درباره ابعاد و وسعت منظومه خورشیدی قبلا اشتباه کرده باشیم و تحقیقات جدید نشون میده که ممکنه منظومه خورشیدی خیلی بزرگتر از اون چیزی باشه که تصور می‌کردیم. آیا فکر می‌کنید فضاپیماهای وویجر 1 و 2 از منظومه خورشیدی خارج شدن؟ ممکنه اینطور نباشه. نکته در ابر اورت منظومه خورشیدی هست. تصور میشه که ابر اورت یک پوسته کروی غول‌پیکر منتوی اجرام مختلف، یخ و کلی رمز و راز دیگه باشه که خورشید، سیارات و حتی اجرام کمربند کویپر رو احاطه کرده، مشابه تصویری که میبینید. به نظر میاد که این ابر دورترین قسمت منظومه خورشیدی ما باشه که به طرز مرموز و شگفت‌انگیزی کشف نشده باقی مونده. اگر فرض کنیم که فاصله زمین تا خورشید فقط 1 سانتی متره، اون موقع فاصله این ابر اورت تا خورشید حدود نیم کیلومتره. همونطور که میبینید ابعادش بسیار بزرگه و حتی فواصلش رو میشه با نزدیکترین منظومه به ما یعنی آلفا سنتوری مقایسه کرد. بنابراین شاید براتون جالب باشه که به گفته ناسا اگر منظومه خورشیدی رو به عنوان خورشید و هر آن چیزی که به دورش میچرخه تعریف بکنیم، اون موقع فضاپیمای وویجر 1 که پیشتر فکر می‌کردیم در سال 2012 از منظومه خورشیدی خارج شده، نه تنها هنوز در محدوده منظومه قرار داره، بلکه 14 الی 28 هزار سال دیگه زمان لازمه تا از این ابر اورت خارج بشه. یک بار هم دانشمندان به اشتباه تصور کردن که در این ابر اورت یک سیاره به اندازه 3 برابر بزرگتر از مشتری پیدا کردن که البته بعدها ناسا این مورد رو رد کرد. به نظر شما بیشتر منابع آب روی کدوم کره در منظومه خورشیدی قرار گرفت؟ آخه این هم شد سوال. خب معلوم میگه روی کره زمین، این همه اقیانوس، دریا، بارندگی. اما باید بگم که اینطوری نیست. بیشتر منابع آب روی بزرگترین ماه مشتری قرار داره، یعنی گانیمید، یک اقیانوس آب شور که منابع آبش حتی از آب‌های روی کره زمین هم بیشتر. پس شاید بهتر سواحل اسپانیا رو برای دیدن یک اقیانوس وسیع فراموش کنید و برای تعطیلات خودتون به گانیمید بزرگترین ماه مشتری برید. اونجا میتونید یک اقیانوس با ویو ابدی داشته باشید. ارباب حلقه‌های منظومه خورشیدی یا زحل، سیاره‌ای که از دور بسیار زیبا به نظر میاد به خاطر اون رینگ یا حلقه‌ای که دورش قرار گرفته، اما تا حالا شده از خودتون بپرسید که جنس اون حلقه از چی هست؟ خاک، سنگ، گازه؟ بعد بهتون بگم که بیش از 90% عنصر تشکیل دهنده اون حلقه آب یخزده هست و دلیل این یخزدگی هم فاصله دور زحل تا خورشید.
راستی تا بحث حلقه زیبای سیاره زحل هست، یک سوال دیگه هم پیش میاد و اون اینه که توی منظومه خورشیدی کلا چند تا سیاره حلقه دارن؟ یکی فقط زحل، یا شاید اورانوس رو هم شنیده باشید، 2 تا؟ بعد بهتون بگم پاسخ صحیح 4 تا هست. یعنی نصف سیاره‌های منظومه خورشیدی حلقه دارن، فقط چون نسبت به زحل خیلی کوچکتره حتی تا سال 1970 هم کشف نشده بودن. بعد از مریخ هر 4 سیاره گازی منظومه خورشیدی حلقه دارن، یعنی مشتری، زحل، اورانوس و نپتون. مهمترین دلیلی که حلقه زحل زودتر از بقیه کشف شد این بود که از طریق تلسکوپ و از روی زمین به راحتی قابل مشاهده بود. در واقع باید بگم که این حلقه دور سیارات خیلی هم چیز خاصی نیست و معمولا حاصل برخورد یک سیاره کوچکتر با یک سیاره بزرگتره. حتی احتمالاً روزگاری زمین هم یکی از این حلقه ها داشته، درست وقتی یک جرم آسمانی خیلی بزرگ با زمین برخورد کرده و نتیجه این برخورد قطعات خرد شده خود اون جرم و قسمت‌هایی از زمین بوده که یک حلقه رو به دور زمین تشکیل دادن. نهایتاً این قطعات به هم پیوستن و ماه رو تولید کردن. بعضی از دانشمندان با انجام محاسبات ریاضی و همینطور شبیه‌سازی به این نتیجه رسیدن که ممکنه یک سیاره خیلی غول‌پیکر بسیار فراتر از نپتون در منظومه خورشیدی قرار گرفته باشه. اما چرا این نظریه مطرح شده؟ این سیاره بزرگ اگر وجود داشته باشه میتونه به توزیع حرکات برخی از اجرام در کمربند کویپر کمک کنه. کمربند کویپر رو هم که میشناسید، مجموعه‌ای از اجرام یخی و سنگی که فراتر از مدار نپتون به دور خورشید در حال چرخیدن هستند. اما یک تئوری جالب دیگه هم اینجا مطرح میشه و اونم اینه که سیاره نهم در واقع میتونه یک سیاه‌چاله کوچیک باشه. برای همین هم هست که ما تا حالا نتونستیم کشفش کنیم. البته من درباره این قضیه به صورت مفصل توی یک برنامه جدا صحبت خواهم کرد. و نهایتاً یک نظریه دیگه هم در مورد حرکات عجیب کمربند کویپر بیان میشه و اونم تاثیر این کمربند از چندین جرم با ابعاد متوسطه و نه یک سیاره بزرگ به یک سیاه‌چاله کوچیک. البته باید بگم که فعلا هر 3 احتمال وجود داره. دیر یا زود در اخبار خواهیم شنید که یک زیردریایی به فضا پرتاب شد. اما چرا باید یک زیردریایی رو بفرستیم به فضا؟ به خاطر اینکه خیلی از اجرام سطحشون پوشیده از مایعات مختلفی و دانشمندان علاقه دارن بدون زیر اون مایعات چه خبره و آیا میتونن نشونه از حیات رو پیدا کنن یا خیر. یکی از اولین مقاصد احتمالی برای یک زیردریایی فضایی تایتان ماه زحل است. تایتان نه تنها کنجکاوی دانشمندان بلکه کنجکاوی مردم عادی رو هم برانگیخته. سطح این ماه زحل پر از دریاچه‌های متان و اتان مایعه و دانشمندان امیدوارن زیر این مایعات بتونن آب و شاید حتی حیات پیدا کنن و اینجاست که یک زیردریایی فضایی میتونه راهگشا باشه. اگر شما هم مثل من کارهاتون رو مدام عقب میندازید و به فردا موکول میکنید، زهره سیاره بسیار مناسبی برای ماست، به خاطر که طول یک روز در زهره از 1 سال هم بیشتره و این ترفند اونجا خیلی خوب جواب. زهره اندازش خیلی شبیه زمینه و احتمال قابل توجهی هم وجود داره که زمانی داخلش حیات بوده. اما امروز به جهنمی ترین سیاره سنگی منظومه خورشیدی تبدیل شده. زهره اصلا انگار داره لجبازی میکنه، به خاطر اینکه نه تنها به همراه اورانوس یکی از 2 سیاره‌ای که همسو با خورشید نمیچرخه، بلکه به دور خودش هم به صورت ساعتگرد میچرخه. چرخش زهره به دور خودش 243 روز زمینی طول میکشه، در حالی که طی 225 روز زمینی گردشش به دور خورشید کامل میشه. در نتیجه یک روز زهره از 1 سال اون بیشتره. راستین چرا داره برعکس میچرخه؟ شاید به خاطر که یک جرم آسمانی خیلی بزرگ یا یک سیاره قبلا باهاش برخورد کرده و جهت حرکتش رو تغییر داده. با توجه به فاصله نسبتاً کم زهره تا خورشید، احتمالاً به مرور سرعت چرخشش کمتر هم میشه و نهایتاً شروع میکنه همسو با زمین و سایر سیارات منظومه به دور خورشید چرخیدن. انسان بیشتر از 60 ساله که در حال کاوش در منظومه خورشیدی هست و به تمام سیاره‌ها کاوشگر فرستاده. فضاپیماهای ما به سیارات عطارد، زهره، مریخ، مشتری، زحل، اورانوس، نپتون و حتی سیاره کوچولوی پلوتون سر زدن، از اونها عکس‌هایی گرفتن و روی سطح بعضی فرود اومدن. حتما مرحوم سیاره پلوتون خاطرتون هست. البته نگران نشید، فوت نکرده، فقط جایگاه خودش رو در بین سیارات منظومه خورشیدی از دست داده. از سال 2006 به بعد پلوتون به عنوان یک سیارک یا سیاره کوچولوی نامگذاری شد، به خاطر اینکه خیلی خلاصه بخوام بگم در محدوده خودش کنترل کامل رو نداشت.
البته شاید براتون جالب باشه بدونید در حال حاضر 5 تا سیارک دیگه علاوه بر پلوتون هم در منظومه خورشیدی کشف شده و کلا 6 تا سیارک داریم. به عبارت دیگه اگر پلوتون رو نمی‌خواستیم از لیست سیاره‌ها خارج کنیم، در حال حاضر 14 تا سیاره در منظومه خورشیدی وجود داشت. در بین این 5 سیارک جدیدی که کشف شده، سیریس در کمربند سیارکی بین مریخ و مشتری قرار داره و خیلی هم به زمین نزدیکه. ما زمین رو به عنوان یک سیاره آبی رنگ میشناسیم و غروب خورشید در این سیاره آبی سرخ رنگه. حالا یکی از شگفتی‌های منظومه ما اینه که غروب خورشید در سیاره سرخ مریخ آبی رنگه. در جو مریخ عمدتاً CO2 و غبار آهن وجود داره که همین باعث میشه همه چیز متمایل به رنگ قرمز در بیاد. اما همین جو مریخ ذراتی داره که باعث فیلتر شدن رنگ قرمز میشه و موقع غروب خورشید که نور باید مسافت بیشتری رو طی کنه، اینقدر رنگ قرمز پراکنده و فیلتر میشه که آسمان غروب مریخ آبی به چشم میاد. و آخرین موردی که آیا میدونستید اتمسفر خورشید 300 برابر از سطح خورشید داغ‌تره؟ دلیلش هم اینه که میدان مغناطیسی خورشید باعث میشه انرژی از سطحش به اتمسفر منتقل بشه. از این 12 تایی که گفتم چند تاشو نمیدونستین؟ و اگر موردی هست درباره شگفتی‌های منظومه خورشیدی که فکر می‌کنید شما می‌دونید و احتمالاً خیلی ازش بی‌خبرن، زیر همین پست کامنت کنید. امیدوارم این ویدیو رو پسندیده باشید. اگر این مطلب براتون مفید بود لطفاً لایک کنید و برای دوستان خودتون که فکر می‌کنید به این موضوع علاقه‌مند هستن به اشتراک بذارید. خیلی ممنونم که تا انتها من رو همراهی کردید.